چطوری بچه اومدین با فرست ایمپرشن بازی کانکریت جینی که به خاطر اینکه اسمش یکم سخته دیگه هی نمیگم کانکریت جینی، میگیم مسترپیس آرتیست. نمیدونم کل بازی به خاطر اینکه پیس خوبی داشت، نهایت مشکلی که به ذهنم میرسه اینه که اوکی چقدر کاراکترها و داستان میتونست بهتر باشه، اون افکت گلوینگ میتونست یه سری جا بهتر باشه چون اصلا چشم آدم نمیدید، یا چطور جینی ها یک سری جاها خیلی بد پشت انوایرمنت ها گیر میکردن که باعث میشد ریکوستشون رو نبینی یا نتونن دنبالت بیان و تو هی بعد جابجا میشدی تا اونا بتونن یه مسیر بهتری رو پیدا کنن. جدای از اون چرا میگم فقط همین رو داره؟ مگه بازی شاهکاره؟ مگه مثلا گیم پلی عجیب و غریبی داره؟ مگه اصلا اون پیسینگش چطوریه که میگم چیزی نیستش که بخوام ازش یاد بگیرم؟ خیلی خلاصه بهتون بگم بازی یه وایبه، یه حس درستی که میتونه دو سه بار اشکن رو در بیاره و اینطوری باشم که هولی شت، مگه اصلا چرا من باید واسه یک نقاشی اینطوری مثلا گریم بگیره و اون حس رو کامل برای من درست در میاره. و یک سری جاها هر چقدر میتونه سورپرایزینگ تر باشه، هر چقدر بیشتر میتونه روی این قضیه نقاشی بیشتر مانور بده که اوکی تو وقتی مثلا اون بخش کامبت بازی رو میگیری مثلا بیشتر بتونی کمبو بزنی یا با ترکیب چیزها نقاشی هات رو بفرستی به طرف انمی‌ها و ازش دمیج بخورن، یا در لحظه نقاشی بکشی یه کاری بکنه. که من حتی خودم یه مدت مثلا می‌خواستم بازی بسازم، دقیقاً همین افتاد تو ذهنم که یه چیزی بسازم که همون چیزی که میکشی توی بازی به خودش فرم بگیره و تبدیل به یه چیزی بشه. مثلا اولین تصورم این بود که هوی توی لیگ آف لجند اینطوری میشه که دقیقاً هم کاراکتر و حالت نقاشی طوری داره. اصلا ایده توی ذهن خودشون هم همین بود که تو نقاشی بکشی، تو مثلا یه چیزی بکشی و مثلا شیلد بیاد مثلا دور خودت، که همچین کاری به نظرم هنوز میتونستم بکنن در حد یه سری شیپ های ساده. ولی خب حالا اونطوری نبود، ولی بازم چمپ خیلی دوست داشتنی بود توی لیگ آف لجند. از اون طرف یه بازی ایندی الان اومده که دیولپرش نمیدونم دیدید یا نه، حتی اومده همون سیستم و کد نویسی که واسه بازی خودش داشته رو تو الدن رینگ هم گذاشته و شما اینکانتیشن و اسپلا رو میتونید با مثلا کشیدن، حالا نقاشی کردن، کشیدن یک سری پترن به خصوص مثلا اجرایی کنید. This is Shadow of the Air Tree, but I have to draw to cast spells. Every spell has its own sigil, some much harder to draw than others. This works by hooking my roguelike game The Magus Circle into Elden Ring to tell the game when to cast the spell. I've already beaten the Divine Beast and I've been streaming the run here on YouTube. I've made my way to R'Lana, but her aggressiveness is making this a real challenge. There are so many sigils in Elden Ring and I pretty much have to memorize them, even though I'm used to the key I made for the Magus Circle. To be honest, this DLC has given me a lot of ideas for spells to add to the game. Leave some suggestions of spells you'd like to see me add in the comments, and make sure to wishlist the game on Steam to support the run. بازی میگم نهایت بیشترین تصور و بیشترین پتانسیلی که مثلا میتونستیم ازش داشته باشیم که حالا اونم 2019 اومده و مثلا بگم اون تهش فعلا به نظرم کجاست همینه که تو یه سری پترنا رو خودت نقاشی میکردی و شکل میگرفتن به خودشون، یا نقاشی هایی که میکشیدی مثلا صرفا اون تمپلیت های آماده توی گیم نبود که صرفا دستتو جابجا کنی و انگار داری نقاشی میکنی. این تمام چیزایی که میتونم بگم و مثلا بگم آره چیکار میتونست بکنه، نهایتش چی میتونست باشه یا بدیش چیه توی اون کلیت قضیه که بخوام تو چند دقیقه مثلا با یه نفر راجع به این اثر صحبت کنم، بگم که اوکی اگه تو اینو بازی کردی به نظرم میتونستی این کارو بکنه، اگه این بازی نکردی آقا چقدر حس خوبیه. داستان شاید تم ساده‌ای و کانسپت ساده‌ای رو داشته باشه ولی به اندازه کافی کارش رو زیبا انجام میده. توی سادگی خودش اون قشنگی رو داره و میتونه اون چیزی که باید رو برسونه. به نظرم نیاز به چیز پیچیده تری نداشت یا اینکه تراژدی عجیب و غریب تری پشتش بذاره بیشتر یک سری جا دیتیل بده. میتونه سری جا هوشمندانه تر باشه و یک سری چیزا رو بهتر اجرا کنه، ولی اون چیزی که انتخاب کردن به خودی خود چیزیه که باعث میشه شاید شما هم توی یک لول مشخصی باهاش ارتباط برقرار کنید، اگر که مثل این کاراکتر باشید، نه مثل بولی ها، یا مثل بولی ها باشید ولی اون آخر گیم که مثلا تغییر پیدا میکنن و این حرفا، و بگید که اوکی مثلا یا من دارم به عنوان اون دست دوم از دید دست اول این بازی رو بازی میکنم، یا کلا هر چیزی که هست یک سری خاطرات خودم، یک سری تجربه هایی که داشتم و واسم یادآور میشه ارزش اضافه تری به اثر میده یا اون حس رو تریگر میکنه که
حتی جذابتر بشه تجربه این بازی به شکل‌های مختلفی جای بحث داره. شاید نظر اون آرته باشه و چطور اون آرتای دوبعدی روی دیوار رو در میاره، به اینا حرکت میده، اصلا چطور این سیستم کار میکنه که تو یه کاراکتر طراحی میکنی بعد همونجا همه چی بهش میچسبونی، ولی این به خودش جون میگیره، به تو کمک میکنه، یا اون شکلی که تو اون مثلا میکشی در نهایت یک دارکنسی به خودش میگیره که به تو هم صدمه میزنه. ولی کلیت قضیه همینه، یعنی چیزی نیستش که بخوام بیشتر راجع بهش صحبت کنم، نه به خاطر اینکه انقدر ارزش داره، به خاطر اینکه هر چی کمتر ازش بدونید به نظرم بهتره. اون موقعی که من این بازی به گوشم خورده بود به خاطر اینکه اصلا استودیوشون بسته شده بود اگه اشتباه نکنم، حالا به دلایل مختلفی که بازی موفق نبوده یا هر چیزی که هست، و از اون موقع توی لیستم بوده. حالا نمیدونم دقیقاً از کی میشده یا اصلا دلیلش شاید این نبوده، دارم دو تا چیز با هم قاطی میکنم، ولی خیلی وقته که کلا تو لیستم بوده، یعنی هیچی ازش ندیده بودم، تریلر ازش ندیده بودم، داستانش رو نمیدونستم، حتی نمیزدم که اوکی این کاورش و این که اون نقاشی رو داره میبینه نقاشی خوشی که کشیده، اصلا جون داره، اصلا نمیدونستم راجع به نقاشی هیچی نمیدونستم و این هرچی بیشتر بازی میکردم بیشتر سورپرایزم میکرد. حتی همون بخشی که میگم به چپتر 5 که میرسه، کلا 6 چپتر کوتاه هم هست، واسه اینکه خودتون چقدر وقت بذارید، چقدر رو هر نقاشی وقت بذارید، یا شهر رو بخواید چقدر نقاشی کنید که در نهایت واسه خودتون پی آف میکنه وقتی توی اون شهر میچرخید، چه توی مسیر بازی چه آخرش. میگم اون چپتر 5 که شد یهو کامبت اضافه کرده و اینطوری بودم که این کامبت داره، اصلا خیلی سورپرایزینگ بود، خیلی حس عجیب غریبی داد و مثلا خیلی لذت بخش بود. از اون طرف بازی به خاطر اینکه میدونه اون کامبت خودش اونقدر عمق نداره، تو کمبوهای عجیب و غریبی نمیتونی بزنی، چه بدونم پر کامبت دیزاینه و انمیا اصلا شکلی نیستش که بخواد اونقدر درگیر کننده یا خیلی فان باشه واسه یه مدت زیاد. میاد نهایت توی همون دو چپتر کوتاه مثلا 3-4 تا فایت به تو میده و اگه اذیتت هم کنه میتونی دیفیکالتی کژوال بذاری و بری، و که هرچند قدم اذیت نیست. من اولش صرفا یه جای توی فول گیم اگه نگاه کنید من متوجه نشدم که اینجا خب من چیکار باید بکنم، چرا نمیتونم تیم کنم این نقاشی که کشیدم، ولی تا متوجه شدم و یک تیمش اومد دستم و اصلا حواسم نبود، فکر می‌کردم مثلا میلی باید بزنم، دیدم که رنج میتونم بزنم، مثلا خیلی رو همون دیفالتی نرمالم آسون میشه، نیازی نیست اونقدر اذیت بشید. و اگه بیشتر از اون دو سه چپتر میشد من قطعا پیش خودم میگفتم که اوکی کاش مثلا میدونی چند تا کمبو اضافه میکردن، چند تا چیز اضافه می آورد، که همون توی چپتر آخرم درجه اینطوری بودم که کاش یکی دو تا چیز اضافه داشت. و برای همین میگم که اینا آگاهانه دارن کارشون رو انجام میدن، میدونن به چی محدودن و جاه طلبی اون شکلی توش نمیبینی، به جاش یک چیز پشنیت و با هدفی میبینی که یه ویژن مشخصی داشتن و اونو در آوردن. به واسطه کوتاه بودنش که 2-3 ساعت نهایت میتونه 5 ساعت باشه، خیلی تازه خیلی وقت کشی کنید 5 ساعت، به نظرم حتما سراغ این اثر برید. خیلی حیفه که فقط پلی استیشن اونلیه، قابلیت وی آر هم داره ولی چون من وی آر ندارم بازی نکردم و نمیدونم چطور کار میکنه. امیدوارم اون چیزی که میگم توی وی آر حداقل کار کنه که تو بتونی خودت مثلا دسته رو بگیری دستت، یا اون زهرمارایی داشت پلی استیشن حالت قلم داشته باشه و هر چیزی که میکشی جون به خودش بگیره، یا حداقل اگر جز جینی ها چیزی به خودشون جون نمیگیرن، اون چیزی که میکشی حرکت داشته باشه، اون افکت رو به خودش بگیره و اون شهر رو هر جور که میخوای قشنگ کنی دیگه. کلا بازی با چیزای بامزه‌ای ورمیره و یک سری جاها میتونی تصور کنی که اینا چه نبوغی پشت یک سری چیزا داشتن یا چطور یک سری چیزا میتونن توی اسکیل بزرگتر چقدر خفن‌تر باشه. در نهایت یک تجربه یک جادویی، چیزی جز این من نمیتونم بهش بگم. تو تمام اون جینیایی که میکشی توی آخر بازی در نهایت تبدیل به مانستر میشن و اینطوری که تو داری اون هیولاهای خودت رو طراحی میکنی انگار اون باسایی که قراره بزنی رو. و اصلا اینجوری که مگه میشه این چیزی که من کشیدم و 1000 تا دست و پا واسش گذاشتم فرم سه‌بعدی به خودش گرفته و حالا من دارم باهاش فایت میدم. این همونی که من کشیدم دیگه، که حالا من دقت نکردم دقیق چون فکر کنم یکی از مانستر که کشیدم مثلا من 1000 تا دست و پا گذاشته بودم، ولی که باسم همونطوری بود، منتها نمیدونم همونی بود که من کشیدم یا مثلا یه ترکیبی اون چیزی که کشیدم رو در آورده بود که حالا بعد بیشتر دقت می‌کردم، بیشتر چک می‌کردم، ولی دقیقاً این فاز رو داره دیگه. اینطور که من متوجه شدم حتی تجربه پلت کردن بازی هم باز تجربه خیلی جذابیه. چه توی اون چلایی میدم که فقط تروفی هانترن، یعنی اصلا اهمیتی به چیز دیگه ای نمیدن، چه کسایی که میدونی همینطوری بازی مختلف دارن بازی میکنن و یهو اون تروفیا باعث میشه به یک سمت خاصی برن یا بخوان کارهایی رو بکنن که اون لذت بازی رو بیشتر بکنه. یعنی واسه من جزو اون تجربه عزیزی میره که فراموشش نخواهم کرد. یعنی اصلا من تموم کردم به طرز احمقانه اینطور بودم که بیام توی لایبرری استیمم بذارمش جزو فیوریتا
در صورتی که اصلا داداش گیم انحصاری پلی استیشن اصلا روی استیم نیست و چقدر حیف که پشت این کلمه انحصاری قایم میشه بازی. ولی مثلا میگم این تجربه پلاتینیوم جذابه چطور میتونه جذاب بشه؟ شاید تو به فکر نرسه که اوکی من این جینی که توی دیواره رو چطوری میتونم بترسونم، او در از فلان نقاشی رو اگه کنارش قرار بدم یهو این میترسه. خیلی چیزای نمیدونم کلمه درستش چی میتونه باشه، ادوربل چی میشه، اومدم معنیش رو پیدا کنم، باز همون دوست داشتنی، با نمک، خوشگل، عشق آور. این صفت زمانی استفاده میشه کسی جذابیت و لطافت خوبی داشته باشه. I don't know, maybe یک سری جاهای خیلی ریزی بود که نمیدونستم چطور به جلو برم، ولی خیلی ریز. یعنی مثلا یه لحظه متوجه شدم که اوکی الان من باید چی کار بکنم، چه حرکتی بزنم. هرچند در نهایت با تمام چیزایی که بازی تو خودش جا داده اون سیستم پروگرشن رو درست در میاره و به اندازه کافی بهتون اجازه میده که وقت بگذرونید با نقاشیایی که میکشید و چیزهای مختلف کنار هم قرار بدید تا یک تصویر زیبا رو بسازید، جون بدید به اون اتفاقی که اونجا داره میفته. لبخند و لذت و حسی که با خودش میاره این اثر رو یه مقدار ناراحت کننده و ناامید کننده هم میکنه برام، که بازم میگم اگر این بازی رو پلی استیشن پلاس نبود خیلی احتمالاً تجربهش نمیکردن. از اون طرف پشت برچسب انحصاری گم شده و در نهایت استودیو هم بسته شده، یک چیز شیرین و تلخی رو در کنار هم به شما ارائه میده به دلایل مختلفی، خاطر اینکه خب مثلش هم نیست. مشابه ترین اثری که شما میتونید بازی کنید، حالا بگی من 4 تا چیز میکشم اونا شکل به خودشون میگیرن، اوکامیه که خود اوکامی هم موفق نبوده و خود اونم چه شاهکاریه که از یک سری نظر خب چقدر ناراحت کننده است که اونقدر که باید توجه بهش نشده، ولی خب دیگه اون انقدر بهش توجه نشده که بهش اشاره میشه. قطعاً به شکل‌های مختلفی راجع به اوکامی ولی احتمالاً راجع به این گیم نه. دوست دارم بیشتر راجع به این اثر صحبت کنم، احتمالاً چند تا ویدیو دیگه هم بدم اصلا، حالا باید ببینم چیکار میکنم چیکار نمیکنم. فقط تو طول ویدیو اگر که صدای بک‌گراند میمد حالا سعی میکنم درستش کنم، ولی اگه میمد دیگه شرمنده اخلاق گلتون. قطعاً ایرادهایی داره که بشه بهش اشاره کرد، ولی وقتی یک اثری به شکل جادویی یک حس خاصی رو در میاره واقعا نمیفهمم چرا یک نفر بخواد دوباره دنبال اون ایراده باشه، مخصوصا اینکه گرفتن اون ایراده در نهایت اونقدر پیشرفت اونقدر بهتر نمیکنه اون حس رو. حالا شاید یک مقدار از اون طرف چیزای بیشتری هست که بخوام ازش تعریف کنم تا شما رو بیشتر هول بدم به سمت این اثر که کجا معنی اینه، کجا مفهوم اونه، کجا چه بدونم چطور از نظر دیزاینی و مکانیکلی تکنیکالی با این آرتستال با اون فلان با این شکل از گذاشتن رنگ ها کنار همون حس رو به شما در میاره. ولی تا همینجاش هم اندازه کافی و بیش از حد، خیلی بیش از حد راجع به اثر میدونید، مخصوصا که اصلا یک سری جاها من بیشتر دوستش داشتم. اثر نظر ساده ایه خب، ولی اون حسی که من باهاش گرفتم خفن بود، یعنی اونجوری که من باهاش حال کردم تجربه‌ام رو قشنگ‌تر کرد. یعنی آگاه هم از این موضوع که آقا این اثری که داری راجبش سوال میکنی، سری تعریف ها رو میکنی، در اون سطح نیست، تو به خاطر حالا بک‌گراند یا هر حسی که هست بیشتر لذت بردی و مثلا میدونید راجب همون آخرش میتونم چقدر صحبت کنم، چطور براش تو که وسیله‌ای برای ساختنه با تغییر ژانر توی اون آخرش، حالا اگه بگیم ژانری رو عوض میکنه و عوض کردن کاربرد اون وسیله تو که براشه به یک وسیله برای تخریب، چه حرکت بولدی میزنه و چقدر درست اینو در میاره که اصلا حس اشتباه و بدی نمیده. هنوزم حس این رو میده که تو با براشت داری نقاشی میکنی، اون دارکنس رو داری از بین میبری، به خاطر اینکه اون براش تو داره در اصل اون دارکنس رو از بین میبره، نه چیز زیبایی رو، نه چیز بدتری. هنوزم وسیله تخریب نیست، هنوزم وسیله ساختنه، وسیله هیل کردن. از خیلی God damn man
همین. شما اثر رو تجربه کردید یا نکردید؟ اگر که تجربه کردید خاطره خاصی با این اثر دارید یا اونطور که باید نتونستید مثلا رفیقاتون دوستاتون رو هول بدید به سمت اینکه این اثر فوق‌العاده رو تجربه کنن، یه حس به خصوصی رو براتون درآورده که خیلی خاصه، خیلی اسپیشاله و فقط با این اثر تونستید به دستش بیارید، ممنون میشم که تو کامنت ها بگید. اگر خواستید چیز اسپویلری بذارید لطفاً یه دونه اخطار اسپویل بزنید. از اون ویدیویی بود که لحظه به لحظه دقیقه به دقیقه نگاه میکردم، اینطوری بودم که فلان چیزو بگم، بیشتر راجبش صحبت کنم، حالت آنالیستوری یا چه بدونم ویدیوی نمیدونم یه سری ویدیو رو تو چنلم دیدی یا نه، ویدیو بیگینرز گاید، ویدیوی بلوپریت و یک سری اثرهای دیگه‌ای که اصلا کاملا یک سری چیزا رو کنار گذاشتم و از نظر تجربی و احساسی راجب اون قضیه صحبت میکنم و یه سری جای عجیب و غریبی کشیده میشه. اینطوری بودم که یه چیز جمع جوری باشه، حالت فرست ایمپرشن توری، ولی خب آره اثر عزیزیه. دمتون گرم که تماشا کردید و شب و روزگار خوش.